یکی بیچاره و تنها، یکی لب تشنه در سرا، یکی بی درد و بی پروا، عجب دنیاست این دنیا. آنقدر احساس خوشحالی دارم که ما در پاکستان در مابین مردم اردو زبان ما محبوبیت و معرفت ما بالا شد. یکی بیچاره و تنها، یکی لب تشنه در سرا، یکی بی درد و بی پروا، عجب دنیاست این دنیا. شعر از شادی آرزوست، از شهر زیبای کولاب تاجیکستان است. کمپوز خودم کمپوز کردیم و خواندیم و ثبت از این ما در کشور ازبکستان ثبت کردم. شعر بسیار یک غزل بالاست، خصوصا به می عصر زمانی که امیال گذشت دارد. مطابق امی عصر زمان شاعر امی را گفته شعر بسیار با معناست، شعر بسیار پرسوز است، شعر به خواست نمی مردم است. عجب دنیاست